دوستان گرامی، در روز جهانی علیه مجازات اعدام به همه زنان و مردان فداکاری درود میفرستم که توسط رژیم آخوندها اعدام و قتل عام شدند. اونها جان خود رو نثار کردند و بهای آزادی و حقوق بشر رو پرداختند. روز نبع اعدام روز خشم و انزجار علیه رژیم آخوندیه. این رژیم رکورددار اعدام در جهانه و در سال گذشته مرتکب 74% اعدام‌های ثبت شده در جهان شده. بالاترین اعدام کننده زنان در جهان معاصره. رژیمی که به بزرگترین قتل عام زندانیان سیاسی از جنگ جهانی دوم تا امروز دست زده. با کشتار دست کم 1500 جوان و نوجوان در قیام آبان سال 98 و حداقل 750 نفر در قیام سال 1401 رکورددار کشتار در اعتراضهای مردمیه. این رژیمیه که نهاد رهبری کنندش یعنی بیت خامنه‌ای مرکز فرماندهی کشتار و ترور و اعدامه. حکومتی که همه جناح‌های اون در اعدام‌ها اشتراک نظر دارند. از مرداد ماه و روی کار اومدن رئیس جمهور جدید خامنه‌ای 267 نفر تا به حال اعدام شدند. شورای ملی مقاومت با افشای اسناد درونی رژیم نشون داده که بیش از 5000 زندانی زیر حکم اعدام هستند. در 4 دهه گذشته اعدام‌ها همه رو در بر گرفته، از مخالفان سیاسی و کردها، بلوچها، ترکمنها و هموطنان عرب تا پیروان ادیان گوناگون در ایران. هفته پیش رژیم حکم اعدام 3 تن از هواداران سازمان مجاهدین رو اعلام کرد. این هفته قضاییه جلادان محاکمه 7 زندانی سیاسی به اتهام عضویت در سازمان مجاهدین و اتهام بغی رو شروع کرده. اتهامی که مجازات اون اعدامه. آخوندها سرنگونی رو نزدیک دیده و به مقابله با تهدید اصلی رژیمشون رو آوردند. گزارشگر ویژه سازمان ملل در مورد ایران در آخرین گزارش خودش در تیر ماه امسال تصریح میکنه خامنه‌ای و بالاترین مقامات رژیم مرتکب جنایت علیه بشریت و نسل کشی شده اند. گزارش از دولت‌ها میخواد بر اساس صلاحیت قضایی بین‌المللی به حسابرسی علیه مرتکبین جنایت مبادرت کنند. اما دهه هاست دولت‌های غرب به جلادان حاکم معافیت از مجازات در قبال قتل عام و اعدام‌های ساعت به ساعت اعطا کردند. راستی جهانی که با تعیین روز نبع اعدام شرم و آزردگی وجدان خودش رو از حکم اعدام ابراز کرده، چرا رژیم اعدام و قتل عام در ایران رو تحمل میکنه؟ این همون سوال پایه‌ای این دورانه. دوستان عزیز، امروز بعد از 1 سال تردیدی نمونده که رژیم ایران بانی اصلی و یک طرف اصلی جنگ تراژیک خاورمیانه است. رژیم برای فرار از قیام مردم ایران آتش این جنگ رو افروخته. در 4 دهه گذشته صدور جنگ و تروریسم و بنیادگرایی همواره به موازات سرکوب داخلی بخش اساسی استراتژی رژیم برای بقای اون بوده. مسعود رهبری مقاومت از 40 سال پیش گفته که سر مار جنگ طلبی و تروریسم در این منطقه از جهان رژیم
ایران است. در 7 اکتبر سال 2023 همین رو دیدیم و تأکید کردیم. اما این سیاست اصولی به گوش‌های مماشات خوش نمی آمد و نادیده گرفته می شد. البته قیمت اون رو میلیون ها انسان بیگناهی پرداختند که در این سالیان در خاورمیانه کشته، مجروح و آواره شدند. خامنه‌ای بارها گفته که اگر جنگ افروزی در خارج از مرزهای ایران رو متوقف کنه، باید در شهرهای ایران با مردم به پا خاسته بجنگه. اون ثروت و درآمد این کشور رو هدر میده، مردم ایران رو فقیر نگه میداره تا گروه‌های نیابتیش رو برای گسترش جنگ تأمین کنه. وقایع اخیر دیدگاه مقاومت ایران رو اثبات کرده که تا این رژیم سرنگون نشده، جنگ و تروریسم در منطقه پایانی ندارد. از سالها پیش گفتیم که به رسمیت شناختن مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم و جایگزین دموکراتیک این رژیم، یعنی شورای ملی مقاومت، لازمه صلح و آرامش در منطقه و جهان است. این رژیم با صرف هزینه‌های کلان و استفاده از عناصرش تحت پوش متخصص، فعال حقوق بشر و حتی در پوش مخالف و منتقد رژیم به کارزار پخش اطلاعات غلط درباره اپوزیسیون دموکراتیک مشغوله. هدف رژیم اینه که هم اعدام و کشتار اعضا و حامیان مقاومت رو توجیه کنه و هم برای ترور اونها در خارج زمینه سازی کنه. و مهمتر این که میخواد به همه جهان بگه آلترناتیو معتبری برای این رژیم وجود نداره و جهان راهی جز کنار اومدن و تسلیم با آخوندهای حاکم نداره. دوستان گرامی، مقاومت ما که آماج اصلی اعدام‌های سیاسی در ایرانه، از 2 دهه پیش پرچم لغو حکم اعدام رو برافراشته. در مقابل این رژیم یک مقاومت سازمانی یافته، فداکار و متکی به حمایت یک خلق به جان آمده ایستاده. این مقاومت قادره به سرنگونی رژیم جامعه عمل بپوشه. این مقاومت ضامن یک پارچگی جامعه ایران، برگزاری انتخابات آزاد و تشکیل مجلس مؤسسان برای تدوین قانون اساسی و انتقال صلح‌آمیز قدرت به مردم، اون هم بعد از سقوط رژیم خواهد بود. نقش مسیر این انتقال در برنامه و طرح‌های شورای ملی مقاومت ایران اومده. ما برای یک ایران بدون شکنجه و سرکوب و عاری از تبعیض و نابرابری و هر نوع دیکتاتوری، چه شاه و چه شیخ، به پا خواسته ایم. برای یک جمهوری بر اساس جدای دین و دولت و یک ایران غیر اتمی، ایرانی که در اون برابری زن و مرد محقق بشه. در روز جهانی علیه اعدام، کشورهای اروپایی رو به اقدامات فوری که هفته گذشته در شورای اروپا هم ترک کردم فرا می‌خوانم. 1. حمایت از کارزار نه به اعدام و مشروط کردن رابطه دیپلماتیک و تجاری به توقف اعدام، توقف تروریسم و گروگانگیری توسط دیکتاتوری حاکم بر ایران. 2. حسابرسی از سران رژیم به خاطر ارتکاب به نسل کشی و جنایت علیه بشریت. 3. نامگذاری تروریستی پاسداران و وزارت اطلاعات و مسئولان اصلی اعدام و کشتار و تعطیل سفارت‌ها، کنسولگری‌ها
مراکز رسمی و غیر رسمی رژیم و اخراج مزدوران. 4. به رسمیت شناختن مبارزه مردم ایران و حقانیت نبرد جوانان و کانون‌های شورشی با سپاه پاسداران برای سرنگونی رژیم آخوندها. در روز جهانی علیه مجازات اعدام به زندانیان سیاسی در 22 زندان خامنه‌ای که سه‌شنبه‌های هر هفته برای مخالفت با اعدام به اعتصاب قضا دست میزنند درود میفرستیم و ادای احترام میکنیم به اونها که برای آزادی و با فریاد آزادی بر چوبه های دار بوسه زدند، بر تخت های شکنجه استقامت کردند و جامه کبود افق از خون آنها سرخ و گلگون شد. از همه شما متشکرم.